توی این ویدیو میخوایم بیایم یه دیتابیس ایجاد بکنیم برای پروژمون توی پستگرس و سعی کنیم که با استفاده از API ها مقادیری رو توی جدول قرار بدیم یا حذف کنیم یا فراخوانی کنیم. من پستگرس رو برای ویندوز نصب کردم، آخرین ورژن. شما میتونید نصب بکنید یا از هر سیستم عامل دیگه که استفاده میکنید. توی این ویدیو نمیخوایم نحوه آموزش پستگرس رو یاد بدیم، ولی حتما باید بعد از نصب توی ویندوز، حالا هر ورژنی که دارین، این مسیرش به مسیر انوایرمنت هاتون اضافه بشه و بعد VS Code رو اضافه کنین و بعدش کار میکنه. بعد از اینکه پستگرس رو نصب کردیم یه دونه SQL شل به همراهش نصب میشه که ما اینجا میتونیم دستورات پستگرس رو بنویسیم. خب سرورمون، دیتابیس، پورت، یوزرنیم، پسورد مشخصاتی هستند که ما در ابتدای نصب دیتابیسمون ست میکنیم و حتما باید یک جایی ذخیره بکنیم که یادمون نره. خب حالا من میخوام لیست تمامی دیتابیس ها رو ببینم. خب من -L رو که بزنم لیست تمامی دیتابیس ها رو به من میده. من میخوام بیام و یه دیتابیس جدید ایجاد بکنم. create database و اسمش رو بذارم next to do. به این صورت و بعد با استفاده از دستور -C بهش کانکت بشم. اینجا بگم که next to do. الان کانکت شدم و بعدش و بیام به یوزر پستگرس تمامی دسترسی ها رو برای تیبل next to do بدم. به این صورت. حالا قدم بعدی اینه که بیایم و مایگریشن خودمون رو ران بکنیم. یه دونه ترمینال باز میکنم. من از جنس گیت بش باز میکنم. شاید بعضی وقتا باید روی پاورشل باز کرد، بعضی وقتا روی کامند پرامپت یا هر ترمینالی که دارین. خب من میام اینجا، الان روی بش هستم. خب این دستور رو اجرا میکنم. خب یه مشکلی که داریم اینه که الان 2 تا فایل مایگریشنز داریم. یکیش توی پوشه مایگریشنز، بعدی هم توی دیتابیس مایگریشنز. 2 تا پوشه داریم و اینا باید توی سرور، توی دیتابیس، پوشه دیتابیس و بعدش پوشه مایگریشنز باشه.
اوکی این تو سرور. پس من این مایگریشن این دیتابیس رو میتونم پاک کنم. گوشه خالی بوده. خب حالا یه دونه ترمینال جدید باز میکنم. خب الان به یک ارور دیگه برخوردیم. اروری که میگه این فایل رو باید بررسی بکنیم. خب دوباره دستور مایگریت رو انجام میدیم و الان بهمون میگه که پسورد authentication failed for user postgres. خب بهمون میگه که نمیتونه احضار هویت کنه با پسورد پستگرس. اینجا من پسورد رو تغییر دادم توی env و شما هم تغییر بدید، پسوردتون رو آپدیت بکنید. پسوردی که اینجا توی فایل بود امن نبود، من تغییرش دادم به اون چیزی که خودم توی سیستم ست کرده بودم. خب حالا وصل میشیم به دیتابیسمون. وصل شدیم، الان میخوایم لیست تیبل ها رو ببینیم. dash dt یه دونه next migrations داریم، در واقع اینه که اگر من سلکت کنم همه چیزا رو اوکی فعلا که خالیه. پس هنوز این مایگریشن در اون دیتابیس قرار نگرفته. قدم بعدی اینه که بیایم دیتابیسمون رو، خب ما میخوایم این مایگریشن رو ران بکنیم. من اینجا next migration run میتونیم سریع بیایم تو قسمت داکیومنتیشنش و دستوراتش رو یاد بگیریم. خب پیشنهاد من اینه که بیایم این مایگریشن رو پاک کنیم. این رو کپی میکنم و این مایگریشن رو پاک کنیم و بیایم با استفاده از دستور npx یه مایگریشن جدید ایجاد بکنیم.
و بعد سعی بکنیم که مایگریشنمون رو ران بکنیم. خب حالا دیتابیس رو سلکت میکنم. میبینید که یه دونه تیبل قرار گرفته. توی دیتابیس هم. خب حالا میخوایم این تیبل تو دو هست، پس من میام سلکت میکنم. خب میبینیم که یه دونه آیدی داریم، یه دونه تایتل داریم، دیسکریپشن داریم، کامپلیتد و بقیه فیلد ها همونجوری که همونجوری که مقایسه میکنید تمامی فیلد های ما در واقع به سمت دیتابیس انتقال داده شدن. عمل مهاجرت با موفقیت انجام شد. حالا من میخوام توی این جدول ناکس تودو بیام یه دونه تودوی جدید اینزرت کنم. دستور اینزرت رو میزنم و بعد اینتر میزنم و بعد بهم ارور میده که invalid input syntax. در واقع من اومدم برای دیسکریپشن تایپش رو از نوع بولیان قرار دادم، اشتباهی که ممکنه پیش بیاد و ما ممکنه چندین بار بخوایم اون مایگریشن خودمون رو تغییر بدیم. اگر برگردیم به این مایگریشن، جایی که اومدیم تیبل و اون اسکیما رو تعریف کردیم، اومدیم یه دونه فانکشن هم ایجاد کردیم داون و این داون میاد چیکار میکنه؟ میاد جدولمون رو حذف میکنه اگر وجود داشته باشه. و حالا ما میخوایم بیایم جدولمون رو حذف بکنیم. اینجا دستوری داریم به اسم رول بک که میاد مایگریشن رو حذف میکنه و بعد الان میتونیم بیایم اینجا بگیم که این جنسش از نوع تکست باشه و حالا دوباره من مایگریت رو اعمال میکنم. حالا اگر بیام اینجا میبینید که این دستور توی دیتابیس درج شد. خب حالا قدم بعدی اینه که بیایم و سایتمون رو تکمیل کنیم. قسمت هایی که کار نمیکنه، چه از نظر بک‌اند چه از نظر فرانت-اند، بیایم اونا رو تکمیل کنیم. برای مثال ما یه دونه کامپوننت تودو آیتم ساختیم که قرار بود لیست تمامی آیتم ها رو برگردونه. مثلا این کار نمیکنه. چجوری بیایم ترابل شوتینگ کنیم، مشکلات رو پیدا کنیم و چگونه برای هر مشکل راه حلی پیدا کنیم. توی ویدیوی بعدی کار رو ادامه میدم.